مسند احمد بن حنبل جزء اول، این تازه در کتب شیعه هم آمده، اما خب بله صفحه 1400 از چاپ سال 1415 صفحه 244 روایت از 1305 ابو مریم از امیرالمؤمنین علیه السلام روایت میکند ان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود ان قوما یمرقون من الاسلام کما یمرق السهم من الرمیه. بله یک ملتی، یک قومی از اسلام خارج میشوند مانند این که تیر از کمان خارج میشود. یقرؤون القرآن لا یجاوز تراقیهم، قرآن را میخوانند از حنجرهشان از گلوشان پایین نمیآید، یعنی قرآن در دهنشان است در قلبشان نیست. قرآن ادعایشان قرآنه اما عقیدهشان قرآن نیست. منظور اینه. طوبی لمن قتلهم و قتلوه، خوشا به حال کسانی که اونها را بکشد و خوشا به حال کسانی که به دست اونها کشته بشود. علامتهم رجل مخدج الید، علامت اونها یک کسی هست که دست او آسیب دیده. علامت اونها کسی هست، یک مردی هست که دست او آسیب دیده. در بین فرقه های مسلمین کسی که دست او آسیب دیده بینندگان محترم من دو کس بودند، یکی خوارج و یکی هم رهبر فعلی جماعت دجالی.